شاید بزرگترین کابوس انسان این نباشه که جواب سوالهاشو پیدا نکنه، بلکه این باشه که اصلاً هیچ جوابی وجود نداره. همونطور که کافکا نشون میده، ما توی دنیایی زندگی میکنیم که معنا همیشه مثل یه سایه جلوی چشممونه، ولی نمیتونیم هیچ وقت بهش برسیم. هر قدمی که برمیداریم برای روشن شدن اوضاع ما رو بیشتر توی تاریکی و گیجی غرق میکنه. تصور کن زندگی همون دادگاهی باشه که کافکا تصویر میکنه. دادگاهی که هیچ کس نمیدونه چرا تشکیل شده، کی قاضی واقعیه و جرم دقیقاً چیه. یا مثل همون صبح لعنتی که گرگور سامسا بیدار شد و دید تبدیل به یه حشره شده بدون هیچ دلیل و توضیحی. این همون نقطه‌ایه که کافکا ما رو پرت میکنه توش، جایی که میفهمیم نه عدالت قراره نجاتمون بده، نه منطق، نه حتی تلاش بیپایان برای فهمیدن. اینجا قانون زندگی یکیه: رنج، پوچی و بی‌معنایی. و تراژدی اصلی اینه که با وجود دونستن این حقیقت باز دست و پا میزنیم، چون ذهن انسان طاقت سکوت و بی‌معنایی رو نداره. ما دنبال جواب میگردیم، در حالی که خود همین جستجو همون قفسیه که ما رو بیشتر گیر میندازه. کافکا به ما نشون میده که شاید هیچ پیروزی وجود نداشته باشه، اما تلاش برای جنگیدن، برای فهمیدن، برای نفس کشیدن تو دل تاریکی بخشی از سرنوشت انسانه. این همون تضادیه که نوشته‌هاشو انقدر هولناک و در عین حال صادق میکنه. ما محکوم به شکستیم، ولی همچنان ادامه میدیم. فرانس کافکا یکی از بزرگترین نویسنده‌های تاریخ معاصر به حساب میاد. اون به خاطر سبک نوشتن خاصش که تاریک، گیج کننده و سورئال معروفه. سبکی که انقدر منحصر به فرده که هر چیزی که شبیهش باشه بهش میگن کافکایی. برای اینکه نوشته‌هاشو و اینکه کافکایی یعنی چی رو بهتر بفهمیم، لازمه یه نگاهی به زندگی اولیه‌اش بندازیم. کافکا سال 1883 تو پراگ به دنیا اومد. پدرش هرمان یه مرد موفق و پولدار بود که با زور اراده و شخصیت پرخاشگرش تونسته بود از طبقه کارگر بیاد بالا و یه تجارت موفق راه بندازه. با یه زن تحصیل کرده ازدواج کنه و برسه به طبقه متوسط رو به بالا. مثل همه پدرها، هرمان هم انتظار داشت بچهش همون آدم ایدئالی بشه که تو ذهنش بود. ولی فرانس این نبود. اون از همون بچگی پسر ریزه میزه، مضطرب و مریض احوالی بود و همینجوری هم موند. همین شد که بدون هیچ تقصیری تبدیل شد به منبع ناامیدی برای پدرش و یه جور کیسه بوکس روانی براش. پدرش مدام میخواست اونو تبدیل به اون آدمی کنه که خودش هیچ وقت نتونسته بود باشه. کافکا تو نوجوانی کم کم میل به نوشتن پیدا کرد، برای اینکه بتونه با اضطراب، عذاب وجدان و نفرت از خودش کنار بیاد. ولی پدرش اصلا اجازه نداد دنبال نوشتن بره و براش چارچوبی گذاشت تا بره سراغ رشته حقوق. تو دوران دانشگاه وقتی حقوق میخوند به نوشتن ادامه داد و با یکی از معدود دوستای واقعیش، مکس برود، آشنا شد. یه نویسنده دیگه که بعدها قانعش کرد 3 مجموعه اولش رو چاپ کنه. اما این کتاب‌ها خیلی کم فروش رفتن و تقریباً هیچ کس بهشون توجه نکرد. بعد دانشگاه کافکا اول تو دفتر وکالت کار کرد و بعد رفت توی یه شرکت بیمه. اونجا با ساعات طولانی، اضافه کار بدون حقوق و کوهی از کاغذبازی و سیستم‌های اداری پیچیده و بی‌معنی طرف شد. معلومه که حالش داغون بود. با این حال همچنان کنار کارش مینوشت و اتفاقا همونجا بعضی از مهمترین کاراش مثل محاکمه، قلعه و آمریکا رو نوشت. ولی هیچ کدوم رو تو اون زمان منتشر نکرد و حتی خیلیاشون رو نصف ول کرد، چون فکر میکرد ارزشش رو ندارن. کافکا بیشتر عمر کوتاهش رو تو همون شرکت بیمه موند و همزمان نوشت. سال 1924 وقتی 41 سالش بود به خاطر سل مرد. هیچ وقت موفق نشد کار بیشتری چاپ کنه یا خودش طعم موفقیت و شهرت رو بچشه. حتی رو تخت مرگش از ماکس برود خواست همه دست‌نوشته‌های چاپ نشده‌اش رو بسوزونه. ولی خب برود این کار رو نکرد، چون ما الان 100 سال بعد داریم در موردش حرف میزنیم. بعد مرگ کافکا برود وقت گذاشت و نوشته‌هاشو مرتب و چاپ کرد. تو همون دهه بعد کافکا شد یکی از مهمترین چهره‌های ادبی و فلسفی قرن 20. یعنی یکی از بزرگترین نویسنده ها و متفکرها در حالی زندگیشو گذرون که کاراش ته یک کشو خاک میخورد. اون در تمام زندگی تو نگاه پدرش یه آدم ضعیف و مایه ناامیدی بود، اما تو نگاه تاریخ تبدیل شد به یه شخصیت فوق‌العاده مهم. یکی از سوالای بزرگ اینه: چند نفر مثل کافکا روی این زمین راه رفتن و هنوزم راه میرن ولی هیچ وقت فرصت یا اجازه پیدا نکردن بفهمن واقعاً کیان یا چی میتونستن بشن؟
چند تا کافکا بودن که زندگی کردن و مردن بی اینکه صداشون رو با دنیا شریک کنن، در حالی که شاید دنیا رو برای همیشه عوض می‌کردن. خوشبختانه کارای کافکا حفظ شد و حتی یه سبک فکری و ادبی جدید به اسم کافکایی ازش در اومد. معمولا وقتی میگن چیزی کافکاییه، منظورشون پیچیدگی و بوروکراسی مسخره تو سیستم‌های سرمایه‌داری، قضایی یا حکومتیه. همون روندهای گیج کننده‌ای که هیچکس دقیق نمیفهمه چی به چیه و خود سیستم هم براش مهم نیست. ولی ویژگی کافکایی خیلی فراتر از اینه. مثلا تو رمان معروف محاکمه، شخصیت اصلی صبح یهو تو خونش بازداشت میشه بدون اینکه بهش بگن چرا. بعد باید یه روند مسخره و طولانی دادگاه رو طی کنه، در حالی که هیچ چیز درست توضیح داده نمیشه. آخرش هم محکوم میشه بدون اینکه بفهمه اصلا چرا. یا تو داستان مسخ، گرگور سامسا یهو صبح بیدار میشه و میبینه تبدیل به یه حشره شده بدون هیچ توضیحی. اولین مشکلش چیه؟ اینکه چطوری بره سر کار و خرج خانواده‌اش رو بده، در حالی که دیگه یه حشره است. تو هر دو داستان قهرمانا با شرایط بی‌منطق و عجیب و غریبی روبرو میشن. هیچ توضیحی وجود نداره و در نهایت هم هیچ امیدی برای غلبه کردن به اون وضعیت نیست، چون نمیتونن بفهمن چی داره میشه و نه کنترلی روش دارن. اصل سبک کافکا همین درگیری با پوچی و بی‌معناییه. شخصیت‌ها همه تلاش، فکر و استدلالشون رو میکنن، اما به موانعی برمیخورن که فرار ازش ممکن نیست. موفقیت هم عملاً غیر ممکنه و آخرش بیفایده است، ولی با این حال باز ادامه میدن و تلاش میکنن. خیلی ها اینو به نگاه کافکا به وضعیت انسان تعبیر میکنن، یه آتش همیشگی برای جواب گرفتن و غلبه به اضطراب، عذاب وجدان، رنج و بی‌معنایی، در حالی که هیچ وقت واقعاً نمیشه ریشه مشکلات رو فهمید یا برطرف کرد. با این حال شخصیت‌های کافکا تسلیم نمیشن، حداقل اول کار میجنگن، سعی میکنن بفهمن یا خودشون از این چرخه بیرون بکشن، ولی تهش به جایی نمیرسن. شاید کافکا میخواست بگه این تلاش برای پیدا کردن آرامش و فهم هم اجتناب ناپذیره و هم غیر ممکن. ما به عنوان موجودات آگاه و منطقی مدام با این بی‌معنایی میجنگیم، در حالی که همین جنگیدن خودش باعث میشه بیشتر تو مشکل گیر کنیم. یه جورایی انگار خودمون دلمون میخواد این کشمکش وجود داشته باشه. البته این فقط یه برداشت از کاراشه، چون به خاطر سبک مبهم، سورئال و توضیح ناپذیرش، نوشته‌های کافکا به اندازه تعداد خواننده‌ها تفسیر دارن. شاید پیغامش این بوده که باید پوچی رو بپذیریم و خیلی جدی نگیریم، یا برعکس شاید باید براش بجنگیم، یا حتی شاید اصل ماجرا اینه که اصلا هیچ وقت نمیتونیم بفهمیم قضیه چیه. اما چیزی که مسلمه اینه که کارهای کافکا تأثیر عمیقی روی ادبیات، فلسفه و حتی بشریت گذاشته. نوشته‌هاش با آدمای زیادی تو دنیا کمک کرده وقتی با تجربه‌های کافکایی خودشون روبرو شدن احساس تنهایی نکنن. کافکا داستانی داره که شاید اونقدر هم غیر معمول نباشه. پدری سختگیر و زندگی غم‌انگیز. خیلی‌ها تو خانواده‌های مشکل‌دار یا بدن‌های ضعیف به دنیا اومدن. خیلی‌ها بدون اینکه استعداد واقعیشون رو بشناسن، گیر سیستم‌های اداری و کاری افتادن. خیلی‌ها بدون دلیل مشخصی اضطراب و عذاب وجودی کشیدن. ما همه حداقل بعضی وقتا تجربه کافکایی داشتیم. کار کافکا بزرگه، نه چون چیز خیلی عجیب و خاصی رو توضیح داده، بلکه چون چیز معمولی و روزمره‌ای رو به شکل عمیقی بیان کرده. اون چیزی رو توصیف کرده که هممون یه جوری لمسش کردیم، ولی سخت بوده توضیحش بدیم. نویسنده‌ای به اسم آن رایس گفته نوشته‌های کافکا قرار نیست روح آدمو با امیدهای دروغین یا توهم آروم کنن، بلکه با روبرو شدن مستقیم با تاریک‌ترین بخشای وجود این کار رو میکنن. کافکا با تحریف واقعیت تجربه انسانی رو دقیق‌تر نشون داد و فضایی ایجاد کرد که بقیه هم بتونن همین کار رو بکنن. خود کافکا توی یه نامه به دوستش نوشته بود نوشته‌های من یادآور این نیستن که می‌خوایم تسلیم شیم، بلکه برعکس، حتی با وجود همه پوچی‌ها و مشکلات باز دلمون می‌خواد ادامه بدیم. می‌خوایم بجنگیم، راه خودمون رو پیدا کنیم و توی این مسیر با صداقت به هم وصل بشیم، هر چقدر هم که سخت باشه. کافکا یادمون داد که زندگی همیشه قرار نیست جواب بده یا عادل باشه. ما توی جهانی قدم میزنیم که بیشتر شبیه یه هزار توی بیپایانه. هر در رو که باز میکنیم فقط به راهروی دیگه ای میرسیم. اما نکته اینه که ارزش انسان نه تو رسیدن به هدف، بلکه تو ادامه دادن جستجوه. کافکا خودش با این حقیقت زندگی کرد و شاید راز کاراش هم همین باشه. این که به ما نشون داد شکست خوردن سرنوشت ماست، ولی ایستادن در برابر این سرنوشت هم بخشی از همون بازیه.
ما محکومیم به رنج، به پوچی، به بی‌معنایی، اما در عین حال محکومیم به تلاش، به جنگیدن و به زنده موندن. این همون تضاد کافکاییه. تو جهانی که هیچ وقت ما رو درک نمی‌کنه، ما باز دنبال معنا می‌گردیم و شاید همین جستجوی بی‌پایان همون معنای زندگی باشه. پس اگه روزی حس کردی وسط یه دنیای تاریک و بی‌منطق و گیج کننده گیر کردی، بدون تنها نیستی. هممون یه جایی تو زندگی توی یه لحظه کافکایی اسیر میشیم و شاید تنها کاری که میتونیم بکنیم اینه که ادامه بدیم، حتی وقتی هیچ امیدی برای پیروزی وجود نداره. چون همونطور که کافکا بهمون نشون داد، ارزش انسان تو برنده شدن نیست، بلکه تو جنگیدن تو بازیه که هیچ وقت قرار نیست برنده داشته باشه.